تهران بیداره حتی وقتی شب سیاهه، هر کوچه یه قصه داره، هر نفس یه پناهه. یه روز صدای آژی، یه روز صدای خنده، ما تو دل تو فانیم ولی قلبمون زنده است. دود اومد و رفت، شهر هنوز سر پاست. تهران یه قوله که روی پای خودش واسطاده، از تجریش تا جنوب همه یه رنگ میشیم. وقتی سختی میاد شونه به شونه میایستیم، نه با ترس نه با غم، با یه لبخند تلخ میسازیم فردا رو از دل همین شهر. اینجا تهران شهر بیخوابیا، شهر دود و نور و هزار تا رویا. زخم اگه مونده تن خیابونا، هنوز میرقصه زندگی توی صداها. دور دور شبونه خیابون زیر پامون، صدای بیت میاد پشت شیشه هامون. اینجا لباسونه نفس تازه ی تهران، کوه دورمون جاده ها زیر چرخا. شب که میرسه چراغا میرقصن رو دره، باد سرد میپیچه تو سکوت جاده. کافه های دنج، رفیقا دور میز، چای داغ، خنده ها، حال خوب و تمیز. روی پل طبیعت، قدم زیر نور شهر. تهران زیر پامه، چراغا مثل سپر، صدای خنده ها گم تو هوای شب. آروم راه میرم دور از هیاهوی شهر، بالا میبینم نبض خیابونا. تهران بیداره تو رگای چراغا، یه لحظه وای میستم شهر جلو چشمامه. هزار تا قصه تو دل این منظر پنهانه. پل فقط یه راه نیست بین این دو طرف، یه تیکه از خاطر است وسط این شهر. ته تهران جایی که مرام هنوز زنده است، یه سلام سادگاهی از هزار حرف بهتره. بچه های کوچه قلباشون تلاست، پشت رفیق میمونن حتی وقتی دنیا جداست. روی نیمکت محل چای و خنده، قصه های شبونه تا خود طلوع فردا. ساده میپوشیم ولی حرفمون سنگینه، احترام و معرفت هنوز تو خونه این زمینه. نه دنبال اسم نه دنبال نمایش، یه دل صاف داریم همین ارزش. از جنوب شهر تا بالای برجه ها، بگن اینا بچه های با مرام تهرانن. بذار دنیا بدونه ما هنوز اینجاییم، میافتیم بلند میشیم چون تهرانی.